بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر، يا رؤوفا بعباده الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه واجعل عواقب امورنا خيرا. در این ماه مبارک رمضانی گشور سبتون و در این دی جغزر دعا بیانوکنه رس خدای رگزگول لقص دعا بد. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر. خدایا پاک پروردگار یرس دی ماه مبارک بیانوک شب قدری فضیلت بو نچی من نصیب شد بس. وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، و نچی تمام امورات کن کی نچی زندگیانو مشکل نا برخورد چتان دی مشکل این مید پلس کن دی ماه مبارک بیانو گرس آسانی کا بدل بس. واقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر، و نچیز اسنارگنا عذر کن یرس قبول بس. اگر یریگا بنده چیگیز یریگزگوی که لخص خدایا نیکا اشتباه سنسو نلمشسو یره بخشیز بس زره عذر کدو بنا یرز نچی عذر پلا قبول بس. و نچی گناه کر کن یرز اسنارگنا دماغ بیانو ختم بسه مت ببستون خدایا. یا رؤوفا بعباده الصالحین، لیدسو چکپو یری شایستنا بیرمین مت بی بندگان کن نسبت لا رحم ناسین سگی اشیبه. چانا دی دعا بیانوک دنیم یران لا مطلب چک دو این کی واقعا لیکن مطلب مهم چی و سوال مهم چی خدای بارگاهانو که نگه یریز دی سوال پو همیشه دو بسن دون لا خدای کنا سالن چی یونسد دو این کی فضائل شب قدر نگه لا درک شزده بزیر خدای کنا نگه یریز درین سخبا مسئلت بینیس. لذا دی شب قدری فضیلت پو تام سیگت زربت پو خدای سحمزاد پو سنگانیران لار گسکت تنست لیلة القدر خیر من الف شهر. یعنی شب قدری دی فضیلت پو دی منزلت پو خدای بندگان کنی فرز تام سیگت زربنا خیر من الف شهر. الزستون شیگی عبادت بس باید پو بسن بهتر. واقعا نگیرس فکر بسیده انسان للزستون چی عبادت بس پو بسن بهتر درینی دی شب قدر کن که نگیران لرگالیونسن دونیم بس پی اعمال پو خدای شیطیا توسی چچا دنارک ارحم الراحمین اس نگیری حقیقنو چنارک نعمت چیک شزده بسیدو که الزستون چی انسان اس حساب بانا یک عمر طبیعی چیک چچاس این 83 سال یا 84 سال عمر که دی عمر پیانو خدا لعبادت نه بندگی بندکسه دی ثواب نه اجر کو بسن دی شب قدر یانو انسان اس عمل چیک ملک هوتن احیا چیک سملسان شیک بتن دو خدای شیتیا تلین. لذا من یران لدی دعا پیانو من یرس خدای کنت سرد کی شب قدر فضیلت پو مچان لا شزده بزره. لذا ده فرسنا شب قدر گاجق پوین گاز هن پوین زربایت پیانو علما کن اختلافیت و دیانا دی دعا به حسابی که بعض محققین حضراتیز کن قائل سونسد کی شب قدر دیانا بیستو یعنی نشور سبدون چند لا شب قدر واقع سونسد زره چنانچه اهل تسنن کن دی که قائل یوتن. لیکن غنی یری علما کنیشتیا
غنيري 12 شتا معروف و مشهور پودناو اینکی چرگوی چن سقشی چن و سقسومی چن دیسون که در میان یانو خدای رحمزاد پس شب قادر مخفی جقصد و غنيري وظیفه این که دی چند سوم که انسان از يعني راز و نیاز با و دعا با لذا غنير از دعا بد ان شاء الله خدای رحمزاد پس غنيران لا توفیق تانو خداوندا نجا صحتنا سلامتنا امنیت جخصه آینده سال یریز دی ماه مبارک بنا توب باید بی توفیق و دی شبهای قدر کنیانوک نچان لا احیا باید بی توفیق شزده بس و تمام مرزای مؤمنین و مؤمنات کن شفا شزده بس و غیتوسی مولای ظهوریانوک تعجیل شزده بس بحق محمد و آل محمد.